دوستان عزیزم، درود و مهر. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. یک کاسه عدسی سویا میتونه بیشتر از هر غذای گوشتی بهتون انرژی بده. طعمش ملایم، خاصیتش بی نهایت. تو این ویدیو یاد میگیرین چطور با چند مواد ساده یک غذای خوش عطر و سالم درست کنین. بریم که با هم دیگه طرز تهیه‌اش رو ببینیم. سه عدد پیاز رو به صورت نگینی ریز میکنم. این غذا برای 5 نفر در نظر گرفته شده. شما به اساس تعداد نفرات باید مواد رو کم یا زیاد کنید. من اندازه رو هم در طول ویدیو میگم، هم داخل دیسکریپشن نوشتم. ما برای این غذا نیاز به 2 عدد سیب زمینی داریم. سیب زمینی اول رو برش میزنم و به صورت نگینی ریز خوردش میکنم. سیب زمینی دوم رو به صورت تیکه های بزرگ برش میزنم و زمانی که پخته شد از عدسی خارجش میکنم و لش میکنم و دوباره میریزم داخل قابلمه. اینم از سیب زمینی دوم که به صورت تیکه های بزرگ برش زدم. داخل قابلمه من مقداری کره حیوانی ریختم که عزیزانی که وگان هستن میتونن از هر روغنی که دوست دارن استفاده کنن. بعد از اینکه داغ شد، پیازی که ریز کردم و بهش اضافه میکنم و هم میزنم و میذارم تا پیاز کمی نرم و شیشه‌ای بشه. و سیب زمینی ریز شده رو بهش اضافه میکنم و هم میزنم و میذارم تا کمی تف بخوره. عدسی از قدیم بین ایرانی ها غذای سلامتی بوده. حالا اگه با سویا ترکیبش کنیم میشه یه غذای امروزی با ریشه قدیمی. هم مقوی هم خوش‌عطر. بهتون پیشنهاد میکنم که حتما درستش کنیم. مطمئنم براتون تبدیل میشه به یکی از غذاهای محبوبتون. 100 گرم سویا که معادل 1 لیوان سرپر میشه. از 2 ساعت قبل با آب جوش خیس کردم و بعد از آب خارج کردم. کاملا فشرده کردم، آبشو گرفتم. و حالا نوبت اضافه کردن ادویه هست، شامل پودر تخم گشنیز، زردچوبه، پاپریکا یا فلفل سیاه و نمک. اضافه میکنم و هم میزنم و میذارم تا همه مواد با هم دیگه تف بخورن. واقعا یه ترکیب عالی و فوق‌العاده خوشمزه. یک قاشق غذاخوری سرپر رب گوجه فرنگی رو میریزم داخل قابلمه، هم میزنم و میذارم تا رب کمی تف بخوره. سیب زمینی‌هایی که به صورت درشت خورد کردیم توی این مرحله بهش اضافه میکنم. دویست گرم عدس که معادل 1 لیوان سرپر میشه من از 4 ساعت قبل خیس کردم و میریزم داخل قابلمه. و 2 قاشق غذاخوری جوی 2 سرپرک نیاز داریم. و پودر زیره سیاه که من یادم شد توی این مرحله به بقیه مواد اضافه میکنم. و اینکه پودر زیره سیاه رو به هیچ عنوان هضم نکنید، چون طعم این غذا رو فوق‌العاده خوشمزه میکنه. و حالا آب بهش اضافه میکنم و زمان میدم تا این مواد بپزه و جا بیفته که تقریبا زمان پختش 2 ساعت الی 2 ساعت و نیم بودش. هم میزنم تا همه مواد با هم دیگه مخلوط بشن و بعد دیگه بهش زمان میدم. من توی این مرحله مقداری عصاره قلم داشتم که بهش اضافه کردم. اگه شما نداشتین میتونید از استاک گوشت استفاده کنین و عزیزانی هم که وگان هستن کلا میتونن حذفش کنن. بعد از اینکه عدسی‌ها کاملا پخت و جا افتاد من یه هم میزنم و در طی زمان پخت حتما چندین مرتبه هم بزنید، چون این غذا جوی 2 سرپرک داره، احتمال اینکه ته بگیره زیاده. سیب زمینی درشتی که خورد کردیم من زمانی که پخته شد از قابلمه خارج کردم و لهشون کردم و در مرحله آخر به بقیه مواد اضافه میکنم.
چاشنی اصلی این غذا گلپر و آب نارنج هستش که از یک قاشق غذاخوری سرپر گلپر و نصف استکان آب نارنج استفاده کردم. اگر آب نارنج نداشتین میتونید از آب لیمو ترش تازه هم استفاده بکنید. هم میزنم تا همه مواد با هم دیگه مخلوط بشن و میزنم به مدت 1 ربع دیگه بپزه تا مزه کاملا به خورده هم برن، که من توی این مرحله تست کردم و دیدم نمکش کمه. مقداری نمک دوباره بهش اضافه کردم و بهش 1 ربع دیگه زمان میدم. اینم از عدسی سویا فوق‌العاده خوشمزه ما. غذا فقط یه وعده نیست، یه حسی از خونه و آرامشه. اگه با من هم عقیده این، همینجا کنارم بمونید و ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. امیدوارم درست کنین و در کنار خانواده از خوردنش لذت ببرید. سپاس از همراهی همیشگیتون. تا درودی دیگر، بدرود.